بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، دوستان و عزیزان بیننده شبکه جهانی شارجه، خدمت همه شما عرض ادب و احترام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه آموزش نور از راه دور در خدمت شما ایزن هستم. تلاوت امروز به حول قوه الهی آیه 77 از سوره هجر خواهد بود. با هم گوش جان میسپاریم به این آیه و بعدش میپرزیم به احکام تجویدی این آیه. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. إن في ذلك لآية للمؤمنین. بله، آیات سوره هجر ظاهرا خیلی کوتاه هستش و مثل سایر سوره ها نیست و کوچیک کوچیکه. ان نون تشدیدار دو حرکت غنه میدیم. فی ذلک مد طبیعی است. لآیة مد بدل هست. تنوین بعدش لام ادغام بدون غنه. لآیة للمؤمنین. للمؤمنین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. این از آیه 77. آیه 78 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و این کان اصحاب الایکة لظالمین. و این کان نون ساکن بعدش کاف اخفای حقیقی. اصحاب الایکه الف لام قمری هستش اینجا. لظالمین ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و الف هم تابع ضاد غلیظ تلفظ میشه. لظالمین مد عارض السکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 78. اما آیه 79 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. فانتقمنا منهم وإنهما لبإمام مبین. بله، فانتقمنا نون ساکن بهش تای 2 نقطه اخفای حقیقی. میم ساکن بهش نون اظهار شفوی. منهم نون ساکن بهش های 2 چشم اظهار حقیقی یا حلقی. منهم و میم ساکن بهش واو اظهار شفوی. و اینهما نون تشدید دار 2 حرکت غنه میدیم. لب امام مبین. تنوین بعدش میم ادغام با غنه. مبین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 79. آیه 80 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. ولقد كذب اصحاب الحجر المرسلین. بله، ولقد قاف از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. دال قلقله میخواد اینجا چون ساکنه. اصحاب الحجر صاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه. الف لام قمری است. الحجری الحج جیم اینجا قلقله میخواد. را ترقیق هست چون کسره داره. المرسلین الف لام قمری و را اینجا حکمش استعلاست چون ساکن قبل ضمه اومده. المرسلین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. آیه 81 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. و آتیناهم آیاتنا فکانوا عنها معرضین. بله، و آتیناهم مد بدل است اینجا. میم ساکن بعدش همزه اظهار شفوی. آیاتنا باز مد بدل هست. فکانوا عنها نون ساکن بهش های 2 چشم اظهار حلقی. معرضین را ترقیق است چون کسره داره. معرضین ضاد از حروف استعلاء غلیظ تلفظ میشه و معرضین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 81. آیه 82 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. بله، آیه 82. و کانو مد تبیس ینحتون نون ساکن بهش های جیمی اظهار حلقی، من الجبال الف لام قمری است، بیوتن آمنین تنوین بهش همزه اظهار حلقی، آمنین مد بدل و مد دوم آمنین مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 82 از سوره هجر. اما آیه 83 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فأخذتهم الصیحة مصبحین. فأخذتهم، خا از حروف استعلا تا صفت همس داره، الصیحة الف لام شمسی است و صاد از حروف استعلا است، مصبحین صاد باز از حروف استعلا و مصبحین مد عرض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 83. آیه 84 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم فما اغنى عنهم ما كانوا يكسبون. فما اغنى مد جائز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. اغنا غین از حروف استعلا غلیظ تلفظ میشه. عنهم نون ساکن های دو چشم بعدش اومده اظهار حلقی. عنهم ما کانوا میم ساکن بعدش میم ادغام شفوی. ما کانوا یکسبون مد عرض السکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 84 از سوره هجر. اما آیه 85 از سوره هجر بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية فاصفح الصفح الجميل. بله، آیه 85 از سوره هجر. وما خلقنا السماوات، خا از حروف استعلاس، قاف از حروف استعلاس قلقله میخواد اینجا. السماوات الف لام شمسی است و الارض الف لام قمری، را ساکن قبلش فتحه اومده حکمش استعلاس و ضاد از حروف استعلاس. بینهما الا بالحق مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. بالحق الف لام قمری، اینجا اگر ما توقف بکنیم روی حق اینجا قلقله میخواد، میگیم بالحق، اینجا قلقله میخواد چون ساکنش کردیم. اما اگر بخوایم عبور بکنیم دیگه قلقله لازم نیست، بلکه فقط قاف از حروف یعنی استعلاست و غلیظ میگیم وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية. وإن الساعة نون تشدیددار قول نمیدیم 2 حرکت. الساعه الف لام شمسی است. لآتیه اینجا میتونیم با سکون ها تلفظ بکنیم یا بخوایم عبور بکنیم لآتیتم فاصفح، تنوین بعدش فا اخفای حقیقی میشه. صاد از حروف استعلاس الف لام شمسی و صاد باز از حروف استعلاس. الجمیل الف لام قمری، الجمیل مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 85 از سوره هجر. اما آیه 86 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم إن ربك هو الخلاق العليم. بله، إن ربك هو الخلاق العليم. آیه 86 إن ربك نون تشدیددار 2 حرکت قول نمیدیم. ربك را حکمش استعلاس چون فتحه داره. هو الخلاق الف لام قمری هو الف لام قمری اینجا.
خا از حروف استعلا است، خلاق، و قاف هم از حروف استعلا است. العلیم الف لام قمری، العلیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 86. آیه 87 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. بله، آیه 87. ولقد، قاف از حروف استعلا است، غلیظ تلفظ میشه. دال قلقله میخواد. آتیناک مد بدل هست، به مقدار 2 حرکت مد داده میشه. سبعا من المثانی، با قلقله میخواد، تنوین بعدش میم ادغام با غنه. المثانی الف لام قمری، والقرآن الف لام قمری، والقرآن مد بدل. العظیم الف لام قمری است. العظیم مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. آیه 87. آیه 88 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. آیه 88. لا تمدن، نون تشدید دار قول نمیدیم. عینیک الى ما متعنا به، های ضمیر مد صله کبراست اینجا. های ضمیر مد صله کبراست اینجا، چون بعد از های ضمیر همزه واقع شده و ما گفتیم که های ضمیر 2 حکم داره: یا مد صله صغرا که بعد از های ضمیر هر حرفی غیر از همزه واقع بشه مد صله صغرا میشه، به مقدار 2 حرکت کشیده میشه. اگر بعد از های ضمیر مد، یعنی مد صله کبرا، بعد از های ضمیر همزه واقع بشه میشه مد صله کبرا، ملحق میشه مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن کشیده میشه. منهم، نون ساکن بعدش های 2 چشم اظهار حلقی. منهم و میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی. ولا تحزن عليهم، ولا تحزن عليهم، نون ساکن بعدش عین اظهار حلقی. عليهم واخفض، میم ساکن بعدش واو اظهار شفوی. خا با ضاد هر دو از حروف استعلا هستند. للمؤمنین لام لام قمری است. للمؤمنین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 88 از سوره هجر. اما آیه 89 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: وقل إني أنا النذير المبين. بله، وقل إني، قاف از حروف استعلا است. اینی مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. انا النذیر المبین الف لام شمسی است، نون تشدید دار 2 حرکت غنه میدیم. را حکمش استعلا چون ضمه داره. المبین الف لام قمری، المبین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما آیه 90 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: كما انزلنا على المقتسمين. بله، کما انزلنا مد جایز منفصل به مقدار 4 تا 5 حرکت جوازن مد میخواد. و انزلنا نون ساکن به زای اخفای حقیقی است و علی المقتسمین الف لام قمری است و مقتسمین قاف اینجا قلقله میخواد و از حروف استعلا است. المقتسمین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از احکام آیه 90. آیه 91 از سوره هجر بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: الذين جعلوا القرآن عضين. الذين جعلوا القرآن مد طبیعی همش. القرآن الف لام قمری است، قاف از حروف استعلا است، علی تلفظ میشه. را ساکن قبل ضمه اومده حکمش استعلا است.
عظین. ضاد از حروف استراحت و عظین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اینم از آیه 91. آیه 92: فوربك لنسألنهم اجمعین. فوربک را حکمش استعلاست. لنسألنهم نون تشدید دار، 2 حرکت غنه میدیم، میم ساکن بهش همزه اظهار شفوی. اجمعین جیم قلقله میخواد و اجمعین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میدونیم مد. آیه 92. 93 آیه 93 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: عما كانوا یعملون. میم تشدید دار، 2 حرکت غنه میدیم. یعملون مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. آیه 94 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: فاصدع بما تؤمر. فاصدع بما تؤمر واعرض عن المشرکین. بله، آیه 94. فاصدع، صاد از حروف استعلاست، غلیظ تلفظ میشه. فاصدع بما تؤمر. فاصدع بما تؤمر و اعرض. را اینجا حکمش استعلاست چون ضمه داره. و اعرض و رای دوم ترقیق هست، نازک تلفظ چون کسره داره. و ضاد از حروف استعلاست. عن المشرکین الف لام قمری. مشرکین را ترقیق است و مشرکین مد عارض سکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. اما آیه 95 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: انا کفیناک المستهزئین. بله، انا کفیناک نون تشدید دار، 2 حرکت غنه میدیم. المستهزئین الف لام قمری و المستهزئین مد عارض للسکون به مقدار 2 یا 4 یا 6 حرکت میتونیم مد بدیم. آیه 96 بعد از اعوذ بالله من الشیطان الرجیم: الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. یجعلون جیم قلقله میخواد. مع الله لفظ جلاله حکمش استعلاست. الها آخر تنوین بعدش همزه اظهار حلقی. خا از حروف استعلاست و را هم حکمش استعلاست. یعلمون مد عارض سکون. خب ظاهرا در اینجا وقت برنامه ما هم به اتمام رسیده. انشاءالله که خداوند به همه ما توفیق بده که اهل قرآن و اهل دین باشیم و ارتباط خودمون رو با قرآن بیشتر کنیم تا اینکه خداوند در زندگی ما برکت بده. تا دیدار دیگر و برنامه دیگر همه شما ایزان رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.